سلام به همه. امروز قراره با 4 تا از پایه‌ای ترین مفاهیم برنامه نویسی آشنا بشیم. متغیر، حلقه، تابع و API. اسمشون شاید سنگین باشه ولی وقتی کاربردشون رو ببینی متوجه میشی بدون اینا عملا نمیتونیم برنامه بنویسیم. بریم سراغ اولین مورد، متغیرها. متغیر یعنی یه جا برای ذخیره داده، مثل یه برچسب روی ظرف که داخلش هرچی بخوای میتونی بذاری. بیایید با یه مثال ببینیم. اینجا 2 تا متغیر ساختیم، یکی برای اسم، یکی برای سن. خروجی فعلا 39. حالا اگه مقدارش تغییر کنه فقط اینو می نویسیم. حالا مقدارش شد 40. نکته اینجاست که دیگه نیازی به نوشتن let نیست، چون متغیر قبلا ساخته شده. فقط مقدار داخلش رو عوض کردیم. پس متغیر یه ظرفه که میتونی هر موقع بخوای محتواش رو تغییر بدی. همین مفهوم ساده پایه همه برنامه نویسیه. حالا فرض کن میخوای چند بار یک کار تکراری انجام بدی، مثل چاپ کردن چند تا عدد. اگه با console.log انجام بدی باید چند خط کد بنویسی. خب این برای 5 تا عدده، ولی اگه بخوای تا 100 چاپ کنی چی؟ اینجا حلقه‌ها میان وسط و کارو برات ساده میکنن. یعنی از 1 شروع کن تا وقتی کوچیکتر یا مساوی 5 هستی ادامه بده و هر بار یکی به عدد اضافه کن. پس حلقه به جای نوشتن 10 خط تکراری همون کارو فقط با چند کلمه انجام میده. خلاصه این که حلقه یعنی تکرار هوشمندانه. تا اینجا همه چی خوب پیش میره، ولی اگه یک کاری رو تو چند جای مختلف بخوای انجام بدی چی؟ مثلا یه پیام خوش آمد برای چند نفر مختلف. نمیخوای 10 بار کد تکراری بنویسی. اینجاست که تابع‌ها به درد میخورن. اینجا یه تابع ساختیم به اسم هلو. داخل پرانتز نوشتیم نیم، بهش میگن آرگومان، یعنی ورودی تابع. حالا برای اجراش فقط کافیه صداش بزنیم. خروجی میشه سلام امیر. حالا اگه بخوای کسی دیگه ای رو صدا بزنی فقط مقدار آرگومان رو عوض میکنی. پس تابع یه بسته از کده که هر وقت خواستی میتونی فراخونیش کنی. هم تمیزتره، هم تکرار کدت کمتر میشه. خب تا اینجا همه چی داخل برنامه خودمونه، ولی اگه بخوام اطلاعات رو از یه سایت یا برنامه دیگه بگیرم چی؟ مثلا لیست کاربران یا وضعیت هوا. اون وقت از API استفاده میکنیم. API یه پل ارتباطی بین برنامه ما و یه سرویس دیگه است. یعنی ما درخواست میفرستیم، اون جواب میده. با فچ یه درخواست فرستادیم و سرور یه سری داده برامون فرستاد. شبیه اینه که بگی سلام سرور، لیست کاربران رو بده. سرور جواب میده و داده ها رو میگیریم. تقریبا همه اپ ها از API استفاده میکنن، از اینستاگرام تا گوگل مپ. از خلاصه بگم API یعنی راه ارتباطی بین برنامه ها. درخواست میفرستی، جواب میگیری و باهاش هر کاری بخوای میکنی. خب تا اینجا 4 تا مفهوم مهم یاد گرفتیم. متغیر برای نگهداری داده ها، حلقه برای تکرار کارها، تابع برای سازماندهی کد و API برای ارتباط با برنامه‌های دیگه. اگه این 4 تا رو تمرین کنی عملاً قدم اول برنامه نویس شدن رو برداشتی. پس یه فایل جدید باز کن، همین مثالا رو امتحان کن و ببین چطور با چند خط کد میتونی کلی کار انجام بدی. مرسی که تا آخر ویدیو موندی. اگه خوشت اومد حتما کانال رو دنبال کن تا آموزش‌های بعدی رو از دست ندی. متشکرم. خدا نگهدار.